صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. با نام و یاد خدای بزرگ و با سلامی چو دامان پاک کتاب آغاز می‌کنیم 81مین نشست انجمن ادبی بیدل رو که به چند مناسبت مهم شکل گرفته. نخستین مناسبتش تولیه برادر عزیز و ارجمندمون جناب آقای دکتر علیرضا قصبه است که به گمان من ایشون ممکنه به لحاظ جسمی اینجا رو ترک کنند، اما فعال و البته فعال که میگم به تعبیر آقای شریفه قرآن فعال لمایوری ایشون همواره در هند خواهد بود و ارتباط مجازیشون با یکی که دوستان ادامه خواهد داشت. و مناسبت بعدی 10 عنوان آثار فارسی زبانان هند، ایران، افغانستان و تاجیکستان که به تازگی لباس نشر پوشیده و در ادامه سلسله‌ای هستش که جناب استاد قزوینی این چند سال در دستاندرکار تدارک این کتاب‌ها بودن، دستاندرکار تشویق شعرا بودن. خیلی ها که باورشون نمیشد این ذوق درشون وجود داشته باشه کشف استعداد کردن استاد قزوینی و آثارشون رو ویراستن و به این پیراستگی و به این زیبایی اینها رو منتشر کردن. مناسبت سوم رونمایی یکی از مهمترین متون ادب فارسی هست. یکی از مهمترین متون ادب فارسی به ویژه از جمله متونی که در شبه قاره پدید آمده، یعنی دیوان برجسته ترین شاعر شبه قاره عبدالخالق بیدل دهلوی. خب بارها پیشتر از این چاپ شده بود دیوان بیدل، اما الحق این دیوان با کیفیتی متفاوت، یعنی با استفاده از نسخه‌های تازه‌یاب و متعدد و با امعان نظر، دقت نظر، موشکافی و همچنین با صورتبندی بسیار عالی این کتاب چاپ شد که حالا بعداً بیشتر راجبش صحبت می‌کنیم.
من اجازه میخوام برای جستارگشایی در حسن ختام این جستارگشایی غزلی از بیدل رو بخونم و بعد میکروفون رو بسپارم به صاحب این مجلس جناب آقای دکتر ربانی که بزرگ همین ما هستند و سخنران اول این نشست خواهند بود. که دم زند ز من و ما دمی که ما تو نباشی، که دم زند ز من و ما دمی که ما تو نباشی، به این غرور که ماییم از کجا تو نباشی. نفس چو صبح زدن بی حضور مهر نشاید، چه زندگیست کسی را که آشنا تو نباشی. ازل به یاد که باشد ابد دل که خراشد، که بود و کیست گر آغاز و انتها تو نباشی. فنای موج تلافیگرش بقای محیط است، فنای موج تلافیگرش بقای محیط است. نکشت عشق کسی را که خونبها تو نباشی. مکش خجالت محرومی از غرور تعین، چه من چه او همه با توست اگر تو با تو نباشی. جهان پر است ز گرد عدم سراغی عنقا، جهان پر است ز گرد عدم سراغی عنقا. تو نیز باش به رنگی که هیچ جا تو نباشی. خب با این غزل میریم به استقبال سخنان جناب آقای دکتر محمد علی ربانی، رایزن ارجمند جمهوری اسلامی ایران در دهلی. بفرمایید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. استعین باب خداوند جان خرد از طرف شما بر نگذر. ما خیلی تلاش کردیم که برنامه ما درست باشه ولی دستور نشد. خب عرض سلام و ادب دارم خدمت همه دوستان و مصاحبان عزیز ارجمند و تشکر از اینکه دعوت ما رو پذیرفتن جهت شرکت در این برنامه که همونطور که اشاره فرمودن تو رویدادی داریم امروز. یکی رویداد خوشایندی است که رونمایی از آثار ارزشمند ادبی است، همچون توصیف فرمودن جناب دکتر شکراللهی که به همت و زحمات ارزشمند عزیز ارجمند جناب دکتر رضوی اتفاق افتاده. مثل همه کارهای خوبیشون و رویداد دیگه‌ای که غم‌انگیزه، تودیع و وداع از دوست و برادر عزیزی است که انصافاً همواره یار و مددکار بودن. خب بنده حقیر یکی از کمشانسی ها این بود که در دوره‌ای به مأموریت آمدم که مواجه شد با کرونا و سختی‌های فشار اقتصادی که واقعاً هم شرایط سختی بود، هم محدودی ارتباطات و فعالیت‌های ما رو بسیار محدود کرد، هم مجموعی از فشارها و مضیقه‌هایی رو ما مواجه شدیم. ولی این شانس رو داشتیم، خداوند متعال ما توفیق داد که در مصاحبت دوست عزیزی باشیم، جناب دکتر رضوی، که انصافاً همون تعبیری که جناب پروفسور شریف قاسم به کار بودن که پدیده است و انصافاً پدیده شگفت‌انگیز و یکی از شخصیت‌های قابل مطالعه در محضرشون باشیم، نه به عنوان یک همکار بلکه به عنوان یک دوست عزیز. این که میگم پدیده، خب یه بخش عمده‌ش اینه که اون هنر و تبحری که در سرایش شعر و ادب دارن که انصافاً ایشون رو تبدیل کردیم به عنصر توانمند ادبی که امروز از چهره‌های برتر و در حوزه ادبیات معاصر ایران هم و این افتخار بزرگی است در کنارشون بودن. و نکته دومی که برای تجربه دو ساله ماست، مهارت ایشون در خلق شادمانی است و این توی فضای کرونایی و مریضی و
محدودیت‌ها خب یک امتیاز و ویژگی مثبتی بود و همه دوستانی که باشون در ارتباط بودن از نزدیک شاهد بودن که این ویژگی و تبحرشون در خلق شادمانی چقدر میتونست تو این شرایط برای ما به هر حال امید برانگیز باشه و ما رو تشویق میکنه برای اینکه با انگیزه و شادمانی درونی بیشتری فعالیت کنیم. خب آقای غزوه رو خب سالها اینجا بودن، همه شما میشناسید. این تجربه چون خیلی به ما کمک کرد. خب شاعری است که واقعا من کمتر شاعر دیدم از پرکاری ایشون در این ایامی که اینجا بودن لحظه بیکار ننشستن، مدام یا خودشون در صدد خلق یک اثر ادبی و شعر بودن تا نیمه‌های شب کار میکردن اینجا و یا اینکه دیگران رو تشویق میکردن برای اینکه شعر بسراین. خب این یک ویژگی ممتازی است و طبیعتاً هرچه شاعر برجسته تر باشه تبحرش در اینکه افراد رو تربیت بکنه بیشتر خواهد بود و من واقعا شاهد بودم که طی این سال این تلاش صمیمانه ایشون در تشویق و تزریق شوق و انگیزه در نسل جوان به سرایش شعر و ادب فارسی در هند که اتفاق خیلی میمون و مبارکی بود، چون همونطور که مستحضر هستید ادبیات در هند تقریبا تاریخی و کهنه شده. یعنی این رویکردهای تاریخی که از آسیب‌هایی است که به شعر و زبان فارسی است. خب همت و تلاشی که جناب دکتر غزوی داشتن که این نگاه رو و رویکردها رو معاصر بکنن و تبدیل بکنن به یه رویشی در حوزه ادبیات و شعر و ادعا رو تشویق بکنن برای اینکه به دنبال سرایش شعر باشن و شعر معاصری در شعر قاره و هند شکل بگیره که خوشبختانه این اتفاق به همتیشون افتاد و ما الان با یه نسلی در این مواجه هستیم که به راحتی شعر میخوانیم و آثارشون چاپ شده. و نکته دیگر این که در تلاششون در پیوسته کردن ادبیات فارسی هند به سرچشمه‌های ادبیات فارسی در افغانستان، ایران و تاجیکستان بود و این همتی که داشتن هر هفته از طریق برپایی نشست‌های ادبی مجازی که مجموعه‌ای از شاعران رو در ایران و تاجیکستان و افغانستان و جای مختلف با دوستان هندی ما متصل بکنن، واقعا این همت بسیار بزرگی بود و کمک کرد برای اینکه دوستان ادیب ما در هند متصل بکنن خودشون رو با سرچشمه‌های شعر فارسی با تازه‌های نشر در کشورهای مختلفی از جمله ایران و تاجیکستان و افغانستان آشنا بشن. این مبادله و گفتگو یه فرصت مغتنمی بود برای دوستان ما در هند که به همت این عزیز ارجمند شکل گرفت و اتفاق خیلی میمون مبارکی است. به هر حال منظر میرسه دوستان ما ویژه اهل زبان فارسی نسبت به آقای غزوی که منشأ خدمات شدن و مدیونن تلاش‌هایی که ایشون داشت، چه در دوره‌ای که در مرکز تحقیقات زبان فارسی بود و چه دوره کوتاهی که ما در خدمتشون بودیم مسافراً زحمات ارزشمندی رو ما شاهد بودیم و طبیعتاً اون چیزی که ایشون رو برمی‌انگیخت چون کار کردن در محدوده فضای اداری آدم رو وادار نمی‌کنه به این گونه تلاش‌های مضاعف. خب اقتضاعات خاصی داره، محدودیت‌های خاصی داره، ولی آقای غزوه رو انقدر پرشور و هیجانی که چیزی ایشون رو نمیتونست محدود بکنه، یعنی از هر دری که بسته میشد از دری دیگه وارد میشد که بتونه منشأ خدمت و اثری باشه که طبیعتاً این آثار باقیات صالحات ایشون خواهد. در حال افتخاری بود برای بنده این دوره‌ای که در خدمتشون بودیم که به عنوان دوست ارزشمند و ارجمند همواره مددکار ما بودن، دست ما رو گرفتن، ما رو تحمل کردن و قطعاً اگر بخوایم یه روزی پوز بدیم
و افتخار بکنیم که ما در خدمت شخصیت مثل آقای دکتر قزوه بودیم و این افتخار بزرگی است و تقدیر میکنیم، تشکر میکنیم از زحمات ارزشمند و ماندگاری که شون داشتن، چه عنوان دوست و همکار و چه در محدوده ارتباطات عاطفی که داشتیم به هر حال با مجموعه ایرانی‌ها مناسبت‌ها که همواره پیش قدم بودند و پر جنب و جوش. خب طبیعت هر مأموریت اداری همین رفتن‌ها و آمدن‌هاست. این هم دست ما نیست که در حال سیستمی تصمیم می‌گیره افراد بیان و برن و ای کاش می‌شد که ایشون می‌موند و بعد حقیر می‌رفتن. طبیعتاً منشأ خیلی بیشتری بودن ولی طبیعت کاری و اقتضاعات اداری رفتن‌ها و آمدن‌هاست. برایشون آرزوی موفقیت می‌کنیم و امیدواریم که همواره منشأ خیر و اثر باشن و فراموش نکنن این نهالی که کاشتن در هند رو همیشه آبیاری بکنن و این ارتباط تو امن با دوستان ما در حوزه شعر و ادب رو داشته باشن و حال واقعا هند امروز نیازمند به این تعاملات نزدیک با اهل ادب ایران و طبیعتاً ایشون هم به جهت ظرفیتی که خودشون دارن هم ارتباطاتی که با در حال حوزه‌های فرهنگی و هنری و ادبی ایران دارن میتونن این فضا رو همانند گذشته شورانگیز و پربار ادامه بدن و طبیعتاً ما نیازمند به این لطف و همکاری و مدد ایشون هستیم. من آرزوی موفقیت میکنم برایشون و عذرخواهی اگر جسارت کوتاهی از ناحیه بنده بوده که به هم نبوده و امیدواریم که انشاءالله در هر جا هستن موفق و مؤید باشن و توصیه حقیر بنده به مالی برادر بزرگتر اینه که این مسیری که انتخاب کردن رو حتما ادامه بدن که مسیر ادبیات و شعر واقعا یک اولویت اساسی در خوش آمدید اولویت جامعه امروز نیست، چون طبیعتاً خاصیت و کارکردی که شعر و ادب داره برای جامعه امروز ما ایران هیچ حوزه دیگه‌ای شاید نداشته باشه. لذا توصیه بنده این است که انشاءالله خودشون متمرکز میکنن به جای اینکه اگر دیگران تشویقشون میکنن که به سمت امورات اجرایی سیاسی شاید به مصلحت دنیا آخرتشون این باشه که تمرکزشون رو بر همین حوزه ادبیات و شعر که انصافاً تخصصشون و هنر بی‌نظیرشون در این حوزه است تداوم بدن که قطعاً هم در ایران و هم در هند و شعر فارسی در عرصه‌های گسترده‌ای که در شرق قاره و آسیای مرکزی است نیازمند به همت صادقانه و مخلصانه ایشونه و واقعاً برای من جالب بود که شاعری در کنار پایبندی به همه ارزش‌ها و اصولی که بهش معتقده ولی همواره توجه داشت به همه اتفاقاتی که در جامعه داره میفته و دور برش و اون پیوستگیش رو با مردم تحولات اجتماعی و سیاسی حفظ میکرد و یه ویژگی کم نظیری است که شاید کمتر از شاعرای ما ببینیم و این خاصیت خیلی ارزشمندی است که امیدواریم که به حفظ بکنن که همواره در کنار مردم و برای فرهنگ و هنر ایران اسلامی که قطعاً اگر ما ملتزم باشیم به نشر ارزش‌های دینی و انقلابی یکی از سازگارهای اصلی و مؤثرش همین زبان شعر نعمت بزرگی خداوند ایشون داده میتونه ازشون بهره بگیره و قطعاً هم ثواب دنیا داره و هم آخرت. من وقت رو بیش از این نمیگیرم، بازم خیلی مقدم از همه دوستان و سروران عزیز و برای دوست عزیزمون جناب دکتر قزوه و خانواده محترمشون که همه اهل فضل و ادباً آرزوی موفقیت بکنیم و برای ما دعا بکنن که بعضیشون که واقعا جاشون خالی خواهد بود بتونیم همون مسیر رو ادامه بدیم. السلام علیکم و رحمت الله. خیلی متشکرم از جناب دکتر ربانی به خاطر فرمایشات بسیار ارزشمندشون و به خاطر نکته‌سنجی‌های دقیق و موشکافانه‌شون. همه اونچه که شاید لازم باشه در یک همچین نشستی راجع به یک همکار و هنرمند
و توانمند، یک مدیر اجرایی و یک انسان با خلاقیت بالای هنری بیان کردشون با بیان رساشون به زبان آوردن. اما لازم هستش که ما از زبان بعضی از شما حضار ارجمندم نکات خاص ویژه دیگری رو بشنویم. اما پیش از اون من میخوام به یکی از نکاتی که آقای دکتر ربانی فرمودن صحه بگذارم و تأکید بکنم. این که ادبیات فارسی در هند معمولا از زاویه ادبیات کلاسیک شناخته میشه. تأکید به این هستش که ما یک نگاه گذشته نگر داشته باشیم، پیشینه ادبیات فارسی رو در شبه قاره بکاویم و اون بخش شناخته نشدهش رو که حکم یک کوه یخ شناور رو داره، بخش کوچیکیش از آب بیرون رو دیده شده اما بخش عمده‌ایش هنوز شناسایی نشده و این بیش از 100 دانشگاه و کالجی که در سراسر هند هستن معمولا این نگاه پیشینه نگری و گذشته نگری رو دارن که البته هم باید داشته باشن، اما این نباید باعث بشه که ما از ادبیات معاصر فارسی غفلت بکنیم. کشوری که 700 سال یا بعضیا میگن 1000 سال پیشینه تاریخی داره درش زبان فارسی، این باید گذشته رو به امروز وصل بکنه و به نظر من کار برجسته‌ای که استاد قزوه طی 2 دوره مأموریتشون انجام دادن این بوده که حلقه وصلی شدن گذشته ادبی ما رو به امروز، یعنی پل ارتباطی برقرار کردن بین ادبیات کلاسیک و ادبیات معاصر، به ویژه اون حوزه‌هایی از ادبیات معاصر که با انقلاب اسلامی گره خورده، یعنی ادبیات انقلاب اسلامی، ادبیات آیینی، ادبیات جنگ، ادبیات مقاومت که یکی از مهمترین شاخه‌های ادبیات معاصر ماست و من به نوبه خودم شاگردی مکتب ایشون رو کردم و میخوام از همین زاویه در واقع دعوت بکنم از آقای دکتر سید کریم اصغر اون کاری که ایشون در واقع شروع کردن برای معرفی ادبیات معاصر ما و حصه ای رو که آماده کردن برای دانشگاه‌ها برای آموزش و بهره‌ای که در این مسیر از استاد قزوی گرفتن رو از زبان ایشون بشنویم. اگه مقابل می‌کنم با این صورت. با عرض سلام به خدمت حضاران گرامی و با قصد اجازه جناب آقای دکتر ربانی و جناب آقای دکتر خواجه پیری، جناب آقای دکتر شکراللهی و جناب آقای دکتر علیرضا قزوی و دوست عزیز ما جناب آقای دکتر اخلاق احمدان و دوستان کیف، حیف در چشم زدن صحبت یار آخر شد، روی گل سیر ندیدیم و بهار آخر شد. حالا این آخر نیست، چون 5-6 سال دوره قبلی رو ما با آقای قزوی گذراندیم و خاطرات خوبی داشتیم الحمدلله و این دفعه چون به خاطر کرونا زیاد ملاقات نشد ولی فکر میکنم بیش از اون 4-5 سال دوره 6 ساله به فضای مجازی زیاد پیشون ملاقات شده. البته کوتاهی از ما بوده که ما از ایشون استفاده نکردیم. ایشون اینقدر میخواست و به دوستان اینقدر تشویق میکرد که فکر میکنم که سالها دوستان هندی، فقط هندی نیست ولی دوستان شبه قاره چجور ایشون به فضای مجازی همه رو به یک پیوند پیوسته. اصلا فکر میکنم پرکارترین شخصی که اگر کسی هست در این دوران کرونا آقای قزوی بوده، به خاطر این که اینقدرشون مرتباً برنامه رو داشته که اصلا ما فکر نمی کردیم که ما در این حالت کرونا هستیم. و در مورد آقای قزوی که ایشون چقدر مهربان است، من وقتی که برای این کار که جناب آقای دکتر شکراللهی فرمودن 3 سال پیش ایران رفتم
و خواستم کتاب انقلاب اسلامی رو بنویسم. الحمدلله اون کتاب تیار آماده هست، در 2 جلد هست. این روزا آقای پروفسور عراق رضا زیدی دارن اون رو بخونن دیگه، تمام شده. ولی قبل از اون 3 کتاب من بنده اومده دیگه. یک انتسام ادب که به مقالات اردو هست و یک استشمام ادب که جناب آقای دکتر خیلی زحمت کشیدن برای این کتاب و پروف ریڈنگ کردن و اول تا آخر مثلا خوندن. و یک کتابی انضمام ادب هست که آماده شد همین آخرین 2-3 روز پیش. دست آقای پروفسور اخلاق احمد آهن بود، ایشون اون رو از اول تا آخر خوانده. کتاب آماده هست ولی هنوز چاپ نشده، انشالله هنوز دست من نرسیده. پس انشالله اون کتاب هم میاد. ایشون این خط به من مهربانی کرده ایران که من رفتم پیششون، ایشون هر شاعری رو زنگ زد و گفت که شما برید فروشگاه که پایین هست در حوزه هنری، هر کتابی که شما دوست دارید بگیرید. من رفتم کتاب رو پسندیدم و نمیدونم ایشون خودش داد و یا خودش حساب کرد، این رو دقیقا نمیدونم. بهرحال من کتاب رو آوردم و یک مشکل نیست و یک خاطره دیگر رو میگم از آقای قدری، خیلی خوب بوده. 2070 بوده نه؟ ها 17 که آقای پروفسور اخلاق آهن رفته بودن پیش رهبر در برنامه. من چون اونجا دعوت نشده بودم، شاعر هم نبودم و آقای قصبی تا حالا نتونسته ما رو شاعر کنه. انشالله دوره بعدی من قول میدهم که آقای قصبی میان انشالله شاعری رو شروع میکنم. بعد اصلا به ما اجازه نمیدادن. آقای قصبی گفته که شما بیایید خونه رهبری، اونجا برنامه داریم، شب شعر است. ولی من نسیون اصلا دعوت نشده بودم، شنو نه شما بیا. من رفتم اونجا، یک خورده مشکلی پیش اومده بود. آقای قدوی گفت نه ناراحت نباشید، همینجا باشید، من فوری شما رو دعوت میکنم بیایید شما. رفت فوری ما رو دعوت کرد، ما رفتیم دیگه زیارت رهبر معظم و از اون برنامه بهره بردیم دیگه. اینقدر مهربان است واقعا. یه شخصی مهربان باشه بدون گذرنامه ما رو برده، حالا بدون گذرنامه اجازه نمیدادن اونجا. برگرد آقا فهمید که چی هستی؟ کلی مسخره گفت بیا. بله مگر من گفته که شما گفت آقای قصبی هستی. خب خیلی ممنون، واقعا خیلی آدم مهربانی هست. ما انشالله دعا میکنیم که هر جا باشن خوشحال باشن. و من دیروز یک چیز واتساپ شوخی هم داشتم به آقای قصبی، گفته و انشالله شما که رفتی وزیر میشی. ایشون گفته نه شما رئیس جمهور بگو. من گفتم دوست رئیسی است، فقط جمهور رو اضافه کن. خب خیلی ممنون، متشکر. واقعا دل ما تنگ میشه. انشالله شما رو به ایران زیارت میکنیم. خدا حافظ. خب خیلی متشکرم از آقای جناب دکتر سید کریم اصغر عزیز که شمه از تلاش استاد قزوی در تدوین یک کتاب راجع به ادبیات معاصر رو اشاره کردن بهش. من یک بار دیگه خیلی مقدم عرض میکنم خدمت یکایی که گذار ارجمند که به احترام جناب استاد قزوی و مراسم تودیع ایشون تشریف آوردن و همینطور مناسبت رونمایی از سلسله از کتاب‌ها که در هند منتشر شده و همینطور دیوان شاعر برجسته یا بهتر بگیم برجسته ترین شاعر شبه قاره بیدل دهلوی خدمت یکایک شما خیلی مقدم و سلام میگم. سر به هم از خرابی میگذشتم، از خرابی میگذشتم، منزلم آمد یا دست و پا گم کرده دیدم، دلم آمد یا سر به هم آورده دیدم برگ‌های غنچه را، اجتماع دوستان یک دلم آمد یا. همونقدر که ناراحتیم از فراقی که دست خواهد داد با رفتن استاد قزوی، خوشحالیم که به این بهانه حداقل دوستان رو در 81 نشست انجمن ادبی بیدل گرد هم می‌بینیم. انشالله این گرد همایی ها
از این به بعد با رفع کرونا و با فراگیری واکسن این ویروس منحوس بیشتر بشه و ما بتونیم دیگه از این به بعد مرتب و هر ماه شما رو ببینیم. پیشاپیش هم دعوت بکنم یکایک شما رو برای نشستی که در 13 اکتبر در همینجا خواهیم داشت به مناسبت روز بزرگداشت حافظ. در اون روز همین کتابی که آقای دکتر سید مسخر بهش اشاره کردن، یعنی استشمام ادب رونمایی خواهد شد به همراه کتاب بسیار مهم دیگر ایشون، جلد سوم سفینه خشکو، چون جلدهای اول و دومش پیشتر منتشر و رونمایی شده بود، اما ما هر سه جلد رو برای اولین بار در نشست 13 اکتبر رونمایی خواهیم کرد با یاد و نام حافظ بزرگ. خب میخوام از این سمت مجلس دعوت بکنم از سرکار خانم دکتر حسینی که من ایشون رو کارسازن میبینم در قامت یک قدیسه. انصافاً ایشون برای بنده بارها گفتن یک معلم اخلاق هستن، همینطور که برای بسیاری از شما استاد زبان و ادبیات فارسی بودن و مادر نمونه برای جمعی که به کودک فارسی عشق می‌ورزند. خب خانم دکتر سید بلقیس فاطمه حسینی هم از جمله کسانی هستند که در این دوره مأموریت دوم استاد قزوه دفتر شعری از ایشون چاپ شد و از خود استاد قزوه هم شنیدیم مژده رو که دفتر دومی هم آماده چاپ داره میشه. شعرهاشون همه شعرهای آیینی هست و در قالب نو. تشبیه استاد قزوه اینه که ایشون در واقع در قالب تمثیل و تشبیه شبیه خانم طاهره صفارزاده هستند در ایران. چرا عمر خانم دکتر بلند باشه و آفتاب عمرشون تابان باشه. میشنویم فرمایشات شما رو به مناسبت این مراسم توفیق. بفرمایید. سلام علیکم جزیره حاضرین جلسه و اجازه هیئت جلسه جمله مضمون خواهم بگویم. جناب آقای قزوه اصلا شخصیت خیلی معمولی است. مأموریت اول چنانکه ما همه می‌دانیم در این مأموریت اول انجمن بیدل اینجا تأسیس شد و این انجمن بیدل ما را خیلی نزدیک کرد از خانه فرهنگ. قبلا ما هم یه شخصیت خیلی برجسته رو باید این جهت من تذکر بدهم که حالا مدیریت اون برنامه رو آقای دکتر شکراللهی انجام میدهند. این مرکز تحقیقات رو محترم آقای حسینی احمد حسینی رو تأسیس کردن و اینجا ما همه دانش آموزان و خدمتگزاران ادبیات فارسی رو اینجا جمع کردن. یه مرکزی چنین بوده که تا حال ادامه داره. من بسیار سپاسگزارم از خانه فرهنگ جمهوری اسلامی که تمام ما ریزخاران را جمع کرده. من اصلا من خودم اصلا میگم که من نه فارسیدان هستم نه فارسی خان هستم. ریزخار سفره فارسی هستم. و آقای قزوه هم وقتی که آمدن در اولین مأموریت بسیار کارهای نمایان انجام دادن تا این برنامه بیدل. اصلا بیدل شناسی نبود. شاگردان خود را اینجا به وجود آمد اول و طوری کار کرد که ما با شعر زیاد لذت بردیم و شعر فهمی و شعرگویی و شعر دانی این به این طرف متوجه شدیم و آقای قزوه هر کاری که انجام میدهند واقعا بسیار ستودنی است و یکی از بهترین مامورین جمهوری اسلامی ایران است.
یکی از بهترین معمولی اگرچه اینجا هر کسی که اینجا نشسته در هیئت جلسه آقای ربانی، آقای خجلتی، آقای شکراللهی همه محترم هستند و کارهای همه ستودنی است، ولی به هر حال این مدت کوتاه است. در مدت کوتاه هر کسی که کار نمایان انجام میدهد واقعا ارزش دارد و مهمترین چیزی که به نظر میاد نخبگان دنیای فارسی را با یکدیگر آقای قزوین پیوند داشتند. ما به این صورت قبلا ارتباط نداشتیم، اگرچه این ارتباط مجازیه، فضای مجازی دارد، ولی به هر حال ما با یکدیگر مربوط شدیم. و باید بگویم که این زیادی از شاعران شاگرد وی در فراسوی برزها حق این است که آقای دکتر قزوین شاعر متعهد هستند و رسالتی دارند. برخی از کارهای نمایان برنامه ریزی خوشنویسی، نسخه شناسی و برنامه های هفتگی که ما داریم، شعرخوانی، این هم بسیار مهم است و علاوه بر این چاپ کتاب که چندین کتاب های ما هندیان چاپ شده، شاعران نو که هستند کارشون هم کار مهم شاعر مشهور هند بیدل دو بار چاپ شده، قبلا هم یه بار چاپ شده و دوباره هم چاپ شده است که الان دو نمایی میشه. وزیر باد بهاری از سرزمین عرفان قزوین و گل در چمنستان هند و بلبلان از بلخ هند و شیراز به نوا آمدند. آهنگ باد و باران تاجیک نازنینان را به رقص آورد و ابر خشکیده یک بارگی پربار شد و روان گشت از قزوین به سوی مشهد و از اونجا به هند و بر گرسار ادب فارسی چنان بارید که عاشقان در محراب ادب نماز عشق می‌خوانند و برهمنان قشقه زعفران صندل وزیر باد بهاری از سرزمین عرفان قزوین و گل در چمنستان هند و بلبلان از بلخ و هند و شیراز به نوا آمد. آهنگ باد و باران تاجیک نازنینان را به رقص آورد و ابر خشکیده یک بارگی پربار شد و روان گشت از قزوین به سوی مشهد و از آنجا به هند و بر گرسار ادب فارسی چنان بارید که عاشقان در محراب ادب نماز عشق می‌خوانند و برهمنان قشقه زعفران و صندل زده مشغول عبادت و یکی نگران در انتظار جمعه آخر چشم دراه است. از وحش تا فرات زمزمه‌ای به گوش میرسد، بیا دل را چو نخلی در بهار سبز بنشان. رستم عجمی با هیاهو در خیمه‌گاه ادب بی سوار آمد ولی یالهای شعرش نگهت گیسوی یار دارد و بی اختیار از سیب ختلان عاشقان ادب را شیرین دهن می کند. خوشوقتیم که آقای دکتر از خانواده عرفا هستند. عارفی از قزوین آمد که هم نام امام هشتم و شاعر عاشورا است. دکتر علی رضا قزوین روی کاکل ادب هند گل پاشید و مشاطگری می کرد و خواهد کرد. امیدوارم جناب دکتر قزوین هر جایی که باشند سرسبز و شاد باشند و با موفقیت و سلامتی زندگی بگذرانند، ولی توتی جناب علی برای ما سخت است.
در بیابان طلب راهبری نیست مرا، سر پرواز به بال دیگر نیست مرا. بسیار متشکریم از سرکارخان دکتر سید بوندیس فاطمه حسینی که اینقدر زیبا هم شعر مناسب مجلس رو قرائت فرمودند و هم صحبت‌های ارزشمند. یک بار دیگه خدمت یکایک حضار ارجمند خیر مقدم عرض می‌کنم، به ویژه خدمت سفیر محترم جمهوری اسلامی ایران در هند و همکاران ارجمندشون در سفارت ایران که افتخار دادن به ما در 81مین نشست انجمن ادبی بیدل که به مناسبت توطیع جناب آقای دکتر استاد علیرضا غزوه تشکیل شده و همینطور رونمایی 10 عنوان کتاب جدید از سلسله فارسی سرایان، شعرایی از هند، افغانستان، تاجیکستان و ایران و همینطور نسخه ویژه‌ای از تصحیح دیوان برجسته ترین شاعر شبه قاره عبدالقادر بیدل دهلوی. اسم بیدل به میان آمد جا داره که من دعوت بکنم از سخنران بعدی این نشست که ایشون مدیر بنیاد بیدل هم هستند و تلاش‌هایی دارن سامان میدن برای اینکه بیدل بیش از گذشته و بهتر از گذشته شناخته بشه در هند. به قول شاعر که دور چون با عاشقان افتد تسلسل بایدش، دور چون با بانوان افتد تسلسل بایدش. سرکار خانم دکتر قمر غفار استدا میکنم شما صحبت‌هایی رو ارائه بفرمایید. استاد پیشین زبان فارسی و مدیر اسبق گروه فارسی دانشگاه جامعه اسلامی هم. بسم الله الرحمن الرحیم. صدر نشینان جلسه، همکاران عزیز ما و بچه های عزیز، وقتی که من میگم صحبتی داشته باشم نمیدونم از آغاز میکنم از بیدل فاوندیشن بنیاد بین‌المللی بیدل یا از آقای قزوه. در مورد بنیاد بیدل خیلی چیزهای گفته شده اند. تقریبا 11-12 سال است که بنیاد بیدل نهاده شده است. بهتر است من یک کمی چند تا کلمه در مورد آقای قزوه عرض میکنم. گفته می شود که بعضی داستان ها عنوان ندارند. مثل همین من می توانم بگویم که آقای قزوه را از کی میشناسم اونم عنوان ندارد. بعضی ها شخصیت هایی هستند که ما احساس میکنیم که از روز اول ایشون را میشناسیم. سفر اولین که ایشون تشریف آورده بودند و بالاخره ما بعد از چند روز با هم با یک دیگر آشنا شدیم و اون آشنایی معمولی نبوده. اون آشنایی بسیار صمیمی بود. و طوری که من خودم درک می کردم، احساس می کردم شخصیت آقای قزوه خیلی ساده هست و صمیمی هست و فروتنی دارد که کمتر دید. من نمیگویم دیده نمی شود، خیلی دیده می شود ولی خیلی کمتر. و بعد یک چیزی که در شخصیت ایشون بسیار مهم هست اون ایشون خیلی فعال هستند. از این روز که ایشون آمدند و ذکر خیر مرزا عبدالقادر بیدل بوده، بلافاصله ایشون گفتند که ما خودمون شما بنیاد بین المللی دارید، ما انجمن بیدل. و ایشون تا به حال 81مین جلسه برگزار کردند و ما چون سمینار داشتیم تا به حال تقریبا 7 تا 9 سمینار از اون روز که این بنیاد بیدل ثبت شده ما داریم. بنیاد بیدل هم مثل اون که من عرض می کردم که آقای قزوه اینقدر دوام و شهرت و چیزی دادن به بیدل، بنیاد بیدل یا انجمن بیدل که من اگر اجازه باشه به زبان چیزی می گویم، از زبان چیزی بیدل می گویم که شخصیت والای آقای قزوه گفته می شود فتح باب از در تو روی نماید مارا، فتح باب از در تو روی نماید مارا،
قبله حاجت ارباب دعا آمده. ما آنطوری احساس می کرتیم و در مورد همین بیدل یا بنیاد بیدل یا مرزا عبدالقادر بیدل شخصیت مرزا عبدالقادر بیدل را من نمی توانیم در یک چند جمله بگنجانیم. به خاطر اون موضوع خیلی طولانی هست و خیلی صحبت‌هایی شده است و در چیزی بیدل و به چیزی آقای قزوه کارهایی که انجام دادن اینقدر شهرت و دوام بخشیدن این بیدل را که دیگران این همت را کمتر گماشته‌اند. من از صمیم قلب از آقای قزوه تشکر میکنم و دلم نمیخواد که خداحافظی میکنم. انشاءالله ایشون تشریف میبرند و بعدا تشریف میآورند و قول غالب دهلوی که 1000 بار برو 100,000 بار بیا. ما میخوایم بیشتر ایشون تشریف بیاورند. به این کلمات تشکر تو بسته من بالاخره مجبورم خداحافظی میکنم. اگرچه من گفتم آقای قزوه چرا از هندوستان دلتون دیگه سیر شده، از دست من ناراحت شدید، چرا تشریف میبرید؟ ایشون گفتن که نه ناراحتم و نه چیزی سیر شدیم، ولی این بدبختی ما هست. ببخشید که این 2 سال که ایشون بودن لاکداون بود، ما نتوانستیم از محضرشون بیشتر استفاده میکنیم. این کم سعادتی ما هست یا این لطف خداوند متعال هست که ما گرفتار این کرونا بودیم، لاکداون بودیم و نتوانستیم. بین هر پاس چیزی من خداحافظی میکنم. بله، بیتی از غالب دهلوی شاعر برجسته ارومی زبان و فارسی زبان خوندن که حقیقتا باید در صحیفه دلمون یادداشت بکنیم. وداع و وصل جداگانه لذتی دارد، 1000 بار برو 100,000 بار بیا. و ما آرزو میکنیم انشالله برنامه مأموریت استاد قزوه به دیار شبه قاره باز در آینده نزدیک تمدید بشه و همه ما بهره‌مند بشیم از مراتب فضلشون و روحیه پرشور و شوق کاری ایشون. خب پیش از اینکه از فرمایشات جناب سفیر ما بهره‌مند بشیم که در واقع حسن ختام سلسله سخنها خواهد بود، یکی دو استاد دیگه و یکی دو عزیز دیگه حاضر فرصت داریم که بشنویم صحبتشون رو. فقط استدعا میکنم هرچه کوتاه‌تر که ما به ادامه برنامه هم برسیم. استدعا میکنم از جناب آقای پروفسور اخلاق احمد آهن انصاری، استاد برجسته زبان فارسی در دانشگاه JMU که ما رو بهره‌مند بکنن. تشکر از محبت جناب عالی. با اجازه شما و عرض سلام و ادب در خدمت تمام حضار گرامی. چون ذکر آقای دکتر قزوه هست که در احترام ایشان ما جمع شده ایم، به یاد بیدل هم هستم به دلیل همین که ایشون انجمن بیدل را تأسیس کردند و در ظرف این چندین سال که انجمن بیدل تأسیس شده بهانه شد برای تمام استادان و دوستداران زبان فارسی که جمع شوند و در مورد زبان و ادبیات و فرهنگ فارسی صحبت کنند. بیدل میگوید و وقتی که خدمات آقای دکتر قزوه را یاد میکنیم به همون بیت بیدل یاد میکنیم که میگوید تپیدم ناله کردم خاک گرد، تپیدم ناله کردم آه گشتم خاک گردیدم، وفا افسانه ها دارد که می باید شنید از من.
و واقعیتا ایشون خدمات بزرگ انجام دادن در زمینه‌های مختلف. ما دیدیم که چندین تا جلد کتاب شعر شاعران معاصر تمام جهان فارسی به شمول شبه‌خوار هند، افغانستان و تاجیکستان و ایران و جاهای دیگر توسط ایشون ما هم وصل شدیم با کارها و روش‌های شعری و شاعران معاصر که در نکات مختلف جهان فارسی حضور دارند. این کار بزرگ است و در واقع ایشون به عنوان یک سفیر فرهنگ فارسی هستند و ما اینطور می‌بینیم و در واقع یک شاعر و نویسنده سفیر اصیل فرهنگ و تمدن خود هست و همچنین آقای دکتر قزوه هم هستند و فعالیت های ایشون داریم که اینجا ذکر شده، نه تنها اینکه در شکل کتاب بلکه در شکل جهان مجازی هم دیدیم که چقدر فعالن، چقدر گروه‌های مختلف ساختن و افراد و شخصیت‌های مختلف تمام جهان فارسی را جمع کردن. این دلیل شوق و عشق و دلسوزی ایشان نسبت به زبان و ادبیات فارسی است و خدمات ایشون ماندگار خواهد بود و هم قابل پیروی و ستودنی است و امیدوارم که این همین جوری ادامه خواهد داشت و ما ازش استفاده خواهیم کرد. و دوم این که از لحاظ شخصیت ما صدها هزاران نفر را میشناسیم و میدانیم و آشنا هستیم، اما بسیار کم افرادی روبرو میشویم که یعنی بسیار خودمونی، احساس خودمونی و دوستی میکنیم و خوشبختانه آقای قزوه یکی از افراد همونجوری هستند که ایشون را بنده خودم به عنوان یک دوست و یک شخصیت هستند که احساس خودمونی داریم و به همین دلیل وقتی که من خبر شنیدم دوباره ایشون مسئولیت گرفتن و اومدن، بنده فی البداهه یک شعر گفته بودم که شامل این مجموعه هم هست و دوباره با اجازه شما تقدیم شما میکنم. ای دوست آمدی به چمن گو چگونه ای، ای عندلیب باغ سخن گو چگونه ای، من دفتر حیاتم لبریز غصه هاست، تو مست کائنات مهن گو چگونه ای، همراه بلبلان غزلخوان به صحن باغ، نقال داغ‌های کهن گو چگونه ای، ماییم تا همیشه لقب کوب روزگار، ای زخم خورده چون دل من گو چگونه ای، ایران و هند خانه یاران یک دل است، ای مایه غرور وطن گو چگونه ای. ما امیدواریم که مجددا و تکرارا شما را میبینیم اینجا و هر جای دنیا که هستید با آرزو و دعای موفقیت و سلامتی و بیگزندی و تندرستی شما. همراه بلبلان غزلخوان به صحن باغ، نقال داغ‌های کهن گو چگونه. به عنوان ترجیح بند سخن اکثر دوستان، اونچه که من دریافت کردم، جناب سفیر همه تأکید می‌کردن که جناب استاد قزوه شیرازه اوراق پراکنده هستند، در بودن و هستند در هند و انشاءالله در آینده هم خواهند بود. خوشبختانه این ابزار روز کمک میکنه که این ارتباط گسیخته نشه و
همه از پرکاری، پرتلاشی ایشون و اینکه نخ این تسبیح رو نخ تسبیح ارتباطی رو در واقع همواره داشتن و من میخوام خواهش بکنم از یکی از دوستان نزدیکشون، از یکی از در واقع کسانی که هر روز شاید فرصت دیدار دست میداد در زمانی که ایشون هند تشریف داشتن، جناب آقای دکتر مهدی خواجه پیری، خواهش بکنم که ایشون هم چند دقیقه راجع به این در واقع مناسبت صحبت بکنن، به این ارتباط و این دوستی. چرا حیف ما از شما چیزی نشد؟ بفرمایید. خیلی خوب. حالا که ایشون سیر شد. خب به نام دیگه از همکاران خانه فرهنگ هم یک دو نفر بنا شد که صحبت بکنن. جناب آقای دکتر قائم متنی رو آماده کردن که ازشون خواهش میکنیم که برامون بخونن. لطفاً میکروفون رو به ایشون برسونید. In the name of God, the most compassionate and the merciful, His Excellency the Honorable Ambassador of Islamic Republic of Iran, Cultural Councillor Dr. Khaja Peri and other delegates. Assalamu alaikum. I am thankful to Mr. Dinesh, who is the head Internet Division Times of India, and Mr. Murtaza Ali, film critic and journalist, who had came and attending the function. Before conveying my earnest feeling about Dr. Ali Ghazvi, I want to mention the precious words of Hazrat Imam Raza alayhi salam. That is, the friend of every man is his intellect, and his enemy is ignorance. I apologize from my bottom of heart to a person who is a poet of enlightened poetic vision for not presenting him a token of kind appreciation and love in the form of a bouquet of flowers or gift due to the ongoing month of the tragedy of Karbala and the martyrdom of Hazrat Imam Hussain alayhi salam and his progeny. I think Dr. Ghazvi will not mind it. Dr. Ghazvi, a distinguished poet, must have recited or written couplet of Imam Hussain alayhi salam. And here I want to quote the saying of Imam Jafar Sadiq alayhi salam, who has said that whoever recites a single verse of poetry about Al-Hussain crying as a result and making 10 other people cry become deserving of paradise, and so do they. Sir Dr. Ghazvi, your Urdu dialect and willingness to speak Urdu will last forever in my memory. Not taking much of your time, sir, sincere prayer to Almighty Allah and Imam Zamana alayhi salam for his well-being, prosperity, and more intellectual inclination towards academic endeavor. Concluding with the excellent testament from Hazrat Ali alayhi salam to Malik Ashtar at the time of appointing him the governor of Egypt. Ignore their shortcomings and forgive their mistakes, just as you hope that God will forgive your sins. Do not regret your forgiving a person and do not insist upon awarding punishment. Khuda Hafiz, Dr. Ghazvi. Thank you. جناب صفی، همونطور که بنده عرض کردم دو ترجیح بند داشت صحبت اکثر دوستان، این که آیا استاد غزل شیرازی اوراق پراکنده بودن و مایه ارتباط عناصر علاقمند به زبان فارسی در هند. نکته دوم این بوده که ایشون این فضای متسلب حاکم بر زبان فارسی در هند رو که فقط متمرکز بر ادبیات کلاسیک بود، اومدن یک
انعطاف پذیری بهش دادن و زمینه پرداختن به زبان و ادبیات معاصر رو فراهم کردن. یکی از دستاوردهای تلاش ایشون رو ما دیروز به همراه جناب آقای دکتر ربانی در سایت یا آکادمی رونمایی کردیم. ترجمه هندی نخبه ترین سروده های شعرای ایرانی که با انتخاب کارشناسانی در ایران صورت گرفت و توسط یکی از شاگردان مکتب استاد قزوه جناب آقای دکتر عزیز مهدی منتشر شد. بیش از فرمایشات حضرت عالی میخوام خواهش بکنم ایشون هم یه چند دقیقه صحبت بکنم به این مناسبت و بعد بپردازیم به ادامه برنامه. نه میکروفون رو میخوام روشن کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خب همه از استاد قزوه گفتند و همه هم میدونن درباره استاد قزوه. من چند کلمه فقط استفاده میکنم برای ایشون. همیشه حق دوست بودند، حق پرور بودند، هستند و انسان دوست هستند، ادب دوست هستند، هند دوست هستند و از ما کوچیکا خیلی حمایت کردند. همیشه کتاب‌های ما رو که هیچ کس جرئت نداره چاپ کنه، ایشون در اولین فرصت جمع میکنن ما رو، به زور وادار میکنن که ما بیایم شعر فارسی بنویسیم و چاپش کنند. ایشون واقعا زحمت‌های زیادی کشیدند در این دوران، همه هم میدونند. من اونها رو تکرار نمی کنم، فقط یک غزلی برای استاد قزوه تقدیم می کنم خطاب به خود ایشون. آمدی که از دلها بار قصه برداری، آمدی که از دلها بار قصه برداری، چشم هند روشن شد ای چراغ بیداری. شعرهای زیبایت نور چشم امید است، چشم ما به سوی توست روی چشم جا داری. از زلالی شعرت آب گشته آینه، آه رفته از سینه ننگ خاری و زاری. زنده شد مگر اقبال در قیامت شعرت، زنگ وقت بیداری رنگ بخت و هوشیاری. این سپهر صدها سال رسم بیوفایی داشت، این سپهر صدها سال رسم بیوفایی داشت، پیش تو سپر انداخت تا کند وفاداری. ای نواده بیدل این زبان شیرین را باز داشتی در هند با نوید و دلداری. هند بر وجود تو افتخار خواهد کرد تا ابد فروزان باش ای چراغ بیداری. فکر کنم که برای مجموعه صحبت‌های امروز حسن خطاب خیلی خوبی بود از ناحیه دیگر دوستان. اگرچه میدونم شاید حرف دلهایی وجود داشته باشه که ما محرومیم از اینکه بشنویم. اگر احیانا دوستان در واقع بخوان بعد از صحبت‌های جناب سفیر و بعد از در واقع رونمایی از کتاب‌ها توی نشست خودمونی این صحبت‌ها رو رد و بدل خواهیم کرد. در این قسمت میریم بهره‌مند بشیم از فرمایشات گوهربار سفیر ارجمند جمهوری اسلامی ایران در هند جناب آقای دکتر علی چگینی. بسم الله بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبیب اله العالمین ابوالقاسم محمد اللهم صل علی محمد و علی آله الطیبین الطاهرین المعصومین و علی صحبه المنتجبین. بسیار خوشوقتم که امروز در خدمت سروران گرامی، خواهران و برادران عزیز، عاشقان ادبیات فارسی، استادان، دانشجویان و فرهیختگان علم و ادب و فضیلت بنده چند کلمه رو معجزه دوست دارم به رسم ادب تکلیف فرمودن عرض کنم. در اینجور محافل هم صحبت کردن سخته، چون اهل ادب باید ادب به جا بیاری در خدمتشون و بی ادب محروم مانده از لطف رب. انشاءالله که خداوند به ما توفیق ادب بده. از خدا خواهیم توفیق ادب، بی ادب محروم مانده از لطف رب. امروز روز سختی است. به مناسبتی امروز روز سالگرد شهادت امام رضا علیه السلام است. حضرت امام رضا علیه السلام عنایت ویژه‌ای به هندوستان داره، به همه جا، ولی به هندوستان با امام رضا علیه السلام عجین است نام امام رضا در هندوستان. بسیار مفتخرند صوفیه و عرفای بزرگ خود را منسوب بدانند به آستان مقدس حضرت امام رضا علیه السلام و چنین است. هر کس از اون مرکز نور لمعه‌ای و چراغی و بهره‌ای گرفته است. کسی را سرزنش نباید کرد. اگر فلان صوفی، اگر فلان عارف خود را منتسب می‌داند به امام رضا علیه السلام، حتما بهره‌ای از امام رضا علیه السلام دارد. اگر سادات بزرگوار، کسانی که خود را منتسب به خاندان آن امام همام می‌دارند در هند، ارقام و رقمش رو نگاه کنیم حتما بسیار متعجب خواهیم شد. اینکه هندوان و هندوستانی ها هم ارادت ویژه‌ای دارند، آثارش رو در ابنیه و اموال و موقوفات هم در هند و هم در ایران میشه دید. بنابراین جا داشت که من عرض ادبی کنم اینجا خدمت اون امام خوبان و آن امام رؤوف و ارباب خوبی ها و مناسبت را استفاده کنم برای یکی از خادمان این امام، جناب آقای دکتر غزوه، افتخار و لیاقت مدال خادم بودن امام رضا علیه السلام رو هم دارند و زهی سعادت. امام رضا علیه السلام می‌فرماید عقل یک مسلمان، البته اینجا شاید بگیم عقل یک انسان، فرقی نمی‌کنه، تعبیر بنده است، کامل نمی شود مگر 10 تا صفت داشته باشه. اولین صفت این فرد این است که الخیر منه معمول، همه امید خیر از این آدم داشته باشن. بعضی آدم ها هستن امید خیر که بهشون نمیره همیشه گفت ما را به خیر تو امید نیست، شر مرسان. نه، الخیر منه معمول، امید خیر از این فرد میره. آقای غزوه یکی از مصادیقشون هست. و شر منه مأمون، کسی انتظار شر از این آدم نداره، همه از شر این آدم در امانند. اینم یک صفت، همه امید خیر دارن و از شرش هم در امان. چقدر این آدم خوبی است اگر آدم‌های ما روی زمین همین 2 صفت رو داشته باشند، همه خیرخواه باشند و خیررسان و از شر به دور و کسی هم نگران نباشه با ایشون دوستی کنه، با ایشون همسایگی کنه، با ایشون همسفر باشه. صفت دیگری که ایشون فرموده اینه که یستکثر القلیل قلیل الخیر من غیره. اگر یک کسی کار خیری کرد اینو زیاد نشون میده، بزرگش میده.
من این کارا رو که میبینم، این کتاب ها رو که میبینم و به همت ایشون و جناب آقای دکتر ربانی چاپ میشه، همین صفتی که آقای دکتر عزیز مهدی گفتن، ما رو تشویق میکردن کتاب چاپ کنیم، شعر بگیم، یه کار کوچک را هم بزرگ میکنه، بزرگ مینمایانه. یستکثر قلیل من غیره، کار کوچک دیگران رو، کار خیر کوچک دیگران رو بزرگ نشون میده. و یستقل الکثیر من نفسه، کار بزرگ خودش رو کوچک نشون میده، تواضع به خرج میده. آقای قزوین تا اینجا به نظر من مصداق این حدیث هست، این 4 صفت رو داره. لا یسأم من طلب الحوائج الاخرین، خسته نمیشه که کمک کنه حاجت کسی رو برآورده کنه، کمک کنه مشکل کسی حل بشه. یک کارش میخواد چاپ بشه، هیچ که نیست دستشو بگیره. یه شعر داره غلط داره، هیچ که نیست تصحیح کنه. یک متنی داره میخواد به دست یک کسی، میخواد به گوش دیگران برسونه این هنرشو، دستشو میگیره، خسته هم نمیشه شبانه روز. من همین چند شب پیش با ایشون به خاطر اون نوجوانی که در شهر ایزه خودشو به آتش زد و 2 تا خانم مسن رو نجات داد و خودش سوخت، همونجا 4 تا مطلب ایشون گفتم. با وجود که ساعت نزدیک 1 شب بود و خسته هم بود، فوری یک شعری گفت که این شعر انگار خدا دست این شعر رو بلند کرد. همه جا در ایران و به استقبال این شعر رفتن. چقدر شعر تولید شد، چقدر مردم خوشحال شدن، چقدر پدر و مادر اون نوجوان خوشحال شدن. لذا آقای دکتر قزوین رو من مصداق این حدیث میدونم که یک، خسته هم نمیشه از کار خیر و طلب و حوائج دیگران را هم از برآورده کردنش خسته نمیشه. این را هم همتون به نظر من که میشناسید ایشون شهادت میدید. یکی دیگه این که از طلب علم در تمام عمرش خسته نمیشه. بعضی از ما میگه حالا ما دیگه شاعر شدیم، حالا ما دیگه کاتب شدیم، ما همه کتاب نوشتیم، این همه مطلب، خب دیگه بس یه ذره استراحت کنیم، بذاریم دیگران کار کنن. ولی این آقای قزوین یک سره قلمش من دیدم کار میکنه و یک سره مطلب میزنه تو این گروه، تو اون گروه، اینجا آنجا. این نشون میده که در طلب علم، طلب خیر خستگی ندارن. ما یک روایتی داریم در مورد علم که میفرماید طلب العلم فریضتون علی کل مسلم و مسلمه، بلکه برای علی هر انسان طلب علم واجب است. بعد میفرماید اطلب العلم من المهد الی اللحد، از بچگی تا قبر دنبال علم برید. پس زمانم نداره طلب علم. اطلب العلم ولو بالسین، زمانم نداره. اون زمان، در اون زمان سخت‌ترین جا و دورترین راه چین بوده. ولو به سختی خودتونه به چین برید که دانش بیاموزید، این کار رو انجام بدید. پس مکان هم نداره آموزش. من این رو در جناب آقای دکتر قزوین دیدم که نه زمان و نه مکان. الانم که دیگه با این طی الارض واتساپی و وسایلی هم که برای ما پیش آمده، خستگی و زمان و مکان همزمان دارید. شما با گروهی کار میکنید که بعضی اعضاش در آمریکا و اون برای کره هستن که اونجا مثلا ساعت خوابه، 10 ساعت اختلاف ساعت هست، بعضیا خوابن بعضیا بیدارن. پس حال که این امکانات هست، ایشون رو من دیدم که خدا رو شکر این صفات برجسته رو که امام رضا علیه السلام در وصف یک مسلمان، یک انسان تا اینها رو نداشته باشه عقلش کامل نمیشه. یکی دیگه از صفاتی که من از امام رضا علیه السلام میخوام از بیان ایشون استفاده کنم، الفقر فی الله احب الیهم من الغنى. در راه خیر، در راه درستی، در راه سلامت، در راه انسانیت، در راه صفا و وفا، فقر رو تشخیص میده به این که در سایر جهات غنی باشه. این آقای دکتر قزوین بسیار عقل اقتصادی هم داره.
اگر میرفت دنبال کار اقتصادی و دنبال پول و مال و منا، الان یه پادشاه کوچکی بود برای خودش، ولی ترجیح داد که این فقر عالم و شاعر و عرض کنم خدمت شما استاد ما خدا حفظش کنه، نمیدونم انشالله استاد مشترک ما بوده، گفت استاد ادبیات که چیزی نداره از کسی پذیرایی کنه، تا کسی میاد یک طبقی میذاره یه شعر میگه این شعر من تقدیم شما. ایشون هم با همین شعرش، با همین هنرش و با این استعداد و تواناییش ذهنهای ماها رو دعوت میکنه، پذیرایی میکنه و بسیاری رو هم ممنون و بنده خودش میکنه. یکی دیگه این که ایشون میفرماید که ذلت را برای خدا بر عزت برای غیر خدا ترجیح میده. یعنی حاضر یک کار کوچیک رو قبول کنه، یک منزل کوچکی داشته باشه، ماشین کمی داشته باشه، با آدمهای کم توان مالی اما بزرگ روحی نشست و برخاست کنه به خاطر خدا و دور باشد از نشست و برخاست یا توانایی و چنین و نام و نشان و کذایی که برای غیر خدا باشد. و اما العاشره، بعد حضرت فرمود اما اون دهمی، و مل عاشره، اما نمیدونیم اون دهمی چقدره. یعنی خود حضرت تأکید کردن روی این صفت دهم و فرمودن که لا یرا احدا الا قال و هو خیر منی. هیچ کس را، نه مسلمان، نه هندو، نه عرض کنم برهمن، هیچ کس، هر کس را، هر کس که انسان باشه اونو میبینه خودش به خودش میگه اون از من بهتر. یعنی چه؟ یعنی هیچ وقت دچار کبر و غرور و خدمت شما عرض کنم، حالا من قزوه هستم، شعرامو چاپ کردم، من در خدمت مقام معظم رهبری اونجا مدیر جلسه شعرا میشم، من چنینم، من چنانم، منو همه دوستداران ارزش ها منو شعر مقاومت دوست دارن، منو چنینم چنانم. نه، میفرماید العاشر و من عاشر، این دهمی و این دهمی خیلی مهمه. هر کس را ببیند میگوید اون از من بهتره. هیچ وقت خودش رو نسبت به دیگران برتر و بالاتر نمیبینه. این صفت تواضع رو به نظر من شما هم شهادت میدید در وجود آقای دکتر قزوه هست. این حدیثی که از امام رضا علیه السلام خواستم استفاده کنم و وقت عزیزان رو زیاد نگیرم، بخوام تعریف کنم از ایشون، این نظر شخصی بنده بود و مطمئنم خیلی از شماها با بنده موافقی در این صفت و مطالبی که آقای دکتر قزوه. اما ما چون ساده صحبت میکنیم میگیم که لا نعلم منه الا خیرا، ما جز خیر از ایشون شهادت میدیم. چی؟ ندیدیم. آقا گوش کن، داریم شهادت میدیم، شاید مردیم. همین شهادت ما کفایت میکنه تا ملائکه شما رو غسل کنن. ما لا نعلم منه الا خیرا، یکی از آرزوهای ما این است که اگر مردیم اون موقع مردم بگن خدایا ما جز خوبی و خیر از این ندیدیم و خدا به احترام اون شهادت و اون خوبی حتما خدا میگه من جز خوبی از این ندیدم. این واقعیته، این از بنده خودم نیست. برای همینه که سفارش داریم اگر کسی مرحوم شد از جمع ما رفت، تعارف هم نداره، هر که رفت پشت سرش اذکروا موتاکم بالخیر، هر که مرد بگید ما خیر ازش دیدیم، بدیهاشو نگید، چون خداوند به این امضای شما احترام میذاره، نوعی تسجیل میکنه. من حالا در خدمت دوستان نمیخوام زیاد راجع به این موضوع بپردازم، اما ایشون از میان ما فیزیکی ممکنه مدتی منتقل بشه. اولا روح ایشون به بیدل و امیر خسرو دهلوی و اینجاها بسته است. من هر کاریش میکنم بعید میدونم ایشون به هر حال ممکنه ایشون به لحاظ فیزیکی در میان ما نباشد مدتی، ولی تعلقی که ایشون به زبان و ادبیات فارسی و مهمتر از اون به زبان و ادبیات فارسی در هندوستان و کسانی که با این زبان درگیر هستند و مشغول هستند دارند، قطعا ایشون یکی از کسانی خواهد بود که بیشتر و بیشتر از پیش
ارتباط خواهد داشت و خوشبختانه همینجوری که آقای دکتر شکراللهی هم فرمودن، ایشون از طریق همین وسایل ارتباطات شما میتونید 24 ساعته از همین صفات خوبی هم که به نقل از امام رضا علیه السلام عرض کردم میتونید به ایشون دسترسی داشته باشید. ایشون هیچ بخلی نداره. شعرهای درب و داغون بنده رو بعضا بهش میدیم، میشینه با حوصله نگاه میکنه، چکشکاری میکنه، صیقلکاری میکنه. این عرض کنم خود تواضعی که در ایشون هست واقعا ایشون رو بالا برده. من خواستم عرض کنم که دوستان عزیزم ای کاش بعد از همه ما مثل آقای قزوی از ما تعریف کنند. این خیلی مهمه. این نام است: سعدیا مرد نکونا نمیرد هرگز، مرده آن است که نامش به نکویی نبرد. حالا ما که برای ایشون عمر انشاءالله با عزت و طولانی و باد انشاءالله تا آن وقتی که خلاصه خودت عزت و عزتمندیش رو خداوند بهت عرضه کنه و جاوید باشه انشاءالله، که البته در هر قدمیش خودش کمالی است. اما همین که در حیات شما از شما تعریف میکنن، مطمئن باشید که آثار و این خیرات و این باقیات صالحاتی که شما از خودتون میذارید در ذهن بنده و دوستان من تا چه برسد به کتاب و درس و مشق، همه اینها ادامه شما. این بیدل خیلی وقت فوت کرد. از فیزیک بیدل چیزی نمونده، اما بیدل همچنان در دل ماست، در جان ماست. این اشعار امیر خسرو دهلوی، شعرای بزرگ، اینا همشون سرمایه ما هستن. ما اگر این اشعار سعدی و حافظ و مولانا و بیدل و اینها رو نداشته باشیم، نگاه میکنیم ببینیم که خیلی سرمایه‌ای برای حرف زدن نداریم. اما هر کدوم هستن گلی از گلستانشون میچنین که از گلستان من ببر ورقی. و واقعا از همین ها میتونیم استفاده کنیم. آقای دکتر قزوه جز اون کسانی است که خودش هم بیدلی است، که رستم یلی بود در سیستان، منم کردمش رستم داستان. فردوسی میگه که این من رستم واقعی منم. رستم میگه رستم بوده، حالا حقیقتی بوده، اما افسانه یا هر چی رستمی بوده، اما این منم رستم واقعی ادبیات و زبان فارسی که عجم زنده کردم بدین فارسی. پیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و باران نیابد گزند. چه پادشاهان اومدن در همین هندوستان، چه قدرت های اومدن، تاج و کاخ و هیچ اثری ازشون نیست. اما فردوسی میفرماید پیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و باران نیابد گزند. این کاخ رو در ذهن ما درست کرده، در دل ما ساخته. لقمان حکیم که درود خدا بر او باد به فرزندش گفت فرزند من میخوای کاخ داشته باشی؟ بهترین کاخهای جهان. گفت کجا؟ گفت دل مردم. اگر در دل مردم رفتی اون بهترین کاخ هست. گفت بهترین بسترها رو برای خوابت میخوای داشته باشی؟ گفت برای. گفت روی زمین آنجا که از خستگی خدمت خوابت ببر. و چه خواب لذیذی. بسیارن کسانی که روی پرنیان هم نمیتونه خوابشون نمیبره. بنابراین شما آقای قزوه بیش و پیش از این که انشاءالله وجودتو سالم بداره در دلهای ما جا داری. همکار ما بوده ایشون، همکار بی‌نظمی هم بوده، ولی جبران کرده با همه زیبایی‌های هنری، دانش و فضل و همه ما رو مجذوب خودش کرده و خیلی هم دوستش داریم. خیلی هم خوشحالیم که از ایشون نیومد کارمند بشه. این آقای قزوه حیفه که بیاد کارمند بشه، بیاد رئیس بشه، بیاد بشینه امضا کنه. حیف ایشون پر از انرژی، پر از توان، پر از استعداده که همینجوری باید الخیر منه معمول. هر جا برسه کاروان خیر و سیل خیر را بندازه. سیل نظم نداره، سیل میاد و آباد میکنه یه جاهایی رو، بعضی جاها رو خراب میکنه. شعر در داغون خراب میکنه، شعر کلنگی رو داغون میکنه. بازسازی باید باشه، یه طبیعت رو احیا میکنه. من از ایشون به عنوان مدیر مجموعه که تو کاغذ نوشتن من مدیر ارشد این مجموعه هستم،
ایشون رو خیلی دوست دارم، دستش هم میبوسم، به شهادت میدم ایشون کارمند خیلی خوبی هم و خانواده ایشون هم بشنون ایشون فقط تو آشپزخونه خوب کار نمیکنه در خونه‌شو، در محل کارش هم خیلی خوب کار میکنه. انصافا آشپزی خوبی هم داره آقای قاسمی، مثل شعرشه. یعنی شما یک غذا رو بخورید توبه میکنید دفعه دیگه ازشو غذا بخورید. چون از بس فلفل توش میریزه. تازگی اصلا ایشون هندی شده. این شوخی هم کردم که خستگیتون در بره، ولی بسیار ایشون انسان فرهیخته، دانشمند، شاداب و هر وقت شما ایشون رو ببینید ایشون رو خسته نمیبینید، با شما شوخی میکنه، نشاط داره. این خودش خیلی خوبه که فرمود المؤمنو بشره یا بشره فی وجهه و حزنه فی قلبه. اگر حزنی هم داره همیشه در درونشه، اما چی؟ با بشارت، با خوشرویی، با خنده. من یک بار نشده که خدمت ایشون برسم و ایشون مایه مسرت و شادابی بنده نشده. آقای خواجه پیری رو خبر ندارم، آقای خواجه پیری ایشون چون کم ولی دیدم این آقای ربانی اگه 2 سال زودتر با ایشون همکار میشد حتما الان موهای ایشون رشته کرد. و از بس از مصاحبت با آقای غزنه ما لذت میبریم، همونجوری که شما سراغ دارید. این شوخی‌ها هم کردم که جواب اون شوخیایی که با همه دوستان کردی یه ذره داده باشم. خداوند به شما توفیق و سلامتی بده. از امام رضا علیه السلام که لیاقت و مدال خدمت ایشون بر سینه شما میدرخشه میخوام به توفیق بده. از طرف خودم و همکاران عرض کنم مراتب قدردانی رو ارزم. شما هم مدیر خوبی هستید، هم کارمند خوبی هستید، هم شاعر خوبی هستید، هم انسان دانشمندی هستید، در عین حال با اخلاق، چون همه اینها منهای اخلاق ارزشی ندارد. خداوند به توفیق بده. متشکرم از اینکه حوصله کردید. صحبت من طولانی شد، عذرخواهی میکنم. ان شاءالله که موفق و مؤید باشید. صلوات خدمت خیلی متشکرم جناب سفیر، مثل همیشه بهره‌مند شدیم از فرمایشات همیشه پربار شما و ارزشمند حضرت عالی. یکی از وجوه شخصیتی آقای دکتر قزوی که من احساس کردم مورد غفلت قرار گرفته و دیگران راجبش صحبت نکردن همین طنز پردازی ایشون بود که الحمدلله جناب سفیر این رو هم فرمودن. من یه یادی بکنم از آقای دکتر حداد که خیلی آقای غزنه دوست دارن. آقای دکتر حداد و آقای دکتر یه عزیز دیگری در ایران معروفن به ابوالمشاغل، یعنی شغل‌های زیادی دارن و همه سوال میکنن چطور خسته نمیشید از این همه شغل. من یه بار خودم از ایشون اینو پرسیدم، ایشون گفتن من با حربه طنز خستگی رو درد میکنم و به طور متوسط هر 20 دقیقه یه نکته طنزآمیز میگم، هم خودم میخندم هم اطرافیان. حالا آقای قزوه هر 2 دقیقه یک بار فکر میکنم یه نکته طنز میگن و باعث میشن خستگی ها در بره. خب نوبتی هم باشه نوبت خود جناب آقای استاد قزوه هست که باید در واقع ازشون بشنویم هم صحبت‌های پایان مأموریت رو، هم توضیحی راجع به این سلسله‌ای که امروز رونمایی میشه، سلسله 10گانه آثار فارسی گویان و همینطور دیوان بیدل دهلوی، بهترین تصحیح دیوان بیدل دهلوی که تا امروز انجام شده به همت جناب آقای دکتر قزوه و جناب آقای دکتر سید مهدی طباطبایی. خب بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی ممنون از یکایک شما تشکر میکنم از لطف جناب آقای دکتر چگینی، جناب آقای دکتر ربانی، همکاران عزیزم، آقای دکتر شکراللهی، استادان عزیز، آقای پروفسور اخلاق آهن، پروفسور خانم حسینی، پروفسور خانم قمرغفار، یکایک شما تشکر میکنم. عرضم به حضورتون اول حق این کتاب رو ادا کنیم که این کتاب بیشتر از من آقای سید مهدی، دکتر سید مهدی طباطبایی برای این کتاب زحمت کشیدن. کار من بیشتر تهیه نسخ بود که البته نسخ هم مهمه. حتی یک نسخه رو میخوام بگم، نسخه رامپور رو 115 غزل تازه داشت
که در هیچ نسخه دیگری نبود. خب اینا تهیه کردنش سخته. آقای خواجه پیری تو جریان تهیه این نسخه ها هست که با چه بدبختی ها و سختی هایی ما تمام این نسخه ها رو تهیه کردیم و الان هم ادامه داره و دنبال نسخه رباعیات هستیم. این آقا نقی، دکتر نقی عباس که از شاعرای بسیار خوب و متن پژوهای خوب هنده، من یعنی به ایشون خیلی اعتقاد دارم، هم در شاعری هم در متن پژوهی. ایشون هم چقدر تلاش کرد که نسخه رباعیات رو بگیره. حالا ان شاءالله اون نسخه رباعیات هم از فتنا آورده بشه توسط آقای دکتر خواجه پیری و البته باز ادامه داره، کارهای نثرش مونده. این تقریبا بی‌دلپژوهی تو ایران رو متحول کرد، یعنی خیلی اشکال‌ها و غلط‌هایی در نسخه‌های کابل بود که از سال 42 اون کار شده بود توسط خان محمد خسته و محمد خلیل خلیلی، ولی این کار واقعا یک کاریه که پشتوانه خوبی داره، نسخه شناسی و نسخه های خوبی که در هندوستان تونستیم و کشورهای دیگه دسترسی داشته باشیم. این کتاب ها ارزم به حضورت، من حالا این رو گرفتم دست، این شاعر هندوستان بود. 9 تا شاعر هندوستان رو ما تونستیم تو این مجموعه و 2 شاعر هندوستان رو هم تو مجموعه های قبلی که مجموعه تکا بود 11 تا شاعر معاصر هندوستان رو ما کتابشون رو چاپ کردیم، 9 تا تو این سلسله. باز در کنار اینا کلا 32 تا مجموعه شعر از شاعران ایران، افغانستان، تاجیکستان و هندوستانه که سهم ایران اوله، 15-16 تاش بچه‌های ایرانن و 9 تاش بچه‌ها که میگم یعنی شاعرها، ببخشید من اصطلاح خودم میگم، شاعران هندوستانن. حدود 5 تا شاعرای تاجیکستانن، 4 تا شاعرای افغانستان هستن و این مجموعه 32 تایی شکل گرفته و این ادامه داره. برای اولین باره که ما داریم تلاش میکنیم مجموعه این شاعرها علاوه بر مثلا دهلی در تهران، در کابل، در این به هر حال به عنوان یه آرزوی منه که اینها ارتباط بگیرن و اینجا چاپ بشه این کتاب ها. الان داریم در تهران هم باز این مجموعه ها رو چاپ میکنیم، مال مؤسسه فارسی زبانانه که خودمون هستیم، شخصی است. اینجا به هر حال نظر لطف حاج آقای مهدوی پور که بزرگوار هستند و حالا نیامدن امشب هستند، ایشون کمک کردن، آقای ربانی، دوستان دیگه، بعضی وقتا وزارت ارشاد حوزه، بعضی وقتا کمک‌هایی شد تا ما تونستیم اینا رو به یه جایی برسونیم و چاپ کنیم و الان هم ادامه داره. این مهمه که شاعر زن در هندوستان نداشتیم ما که فارسی شعر بگه. خانم پروفسور حسینی اولین شاعره. از نظر من شاید بهترین استادهای زبان فارسی کسانی باشن که بعد از بازنشستگی تازه شروع میکنن کار میکنن. هم خانم قمرغفار هم خانم پروفسور حسینی دارن تلاش میکنن بعد بازنشستگی شروع کردن به شعر گفتن. من این که میگم شبیه خانم صفارزاده هستن، در سلوک حتما شبیه خانم صفارزاده هستن. خانم صفارزاده من رو مثل پسرش دوست داشت. یه پسری داشت علیرضا، دقیقا همسن من بود. تو 4-5 سالگی این بچه فوت میکنه و همینجور خب به هر حال دیگه بچه‌ای براش نمونده بود، بهش میگفتم مادر. خیلی احترام میکرد ما رو و گاهی وقتا خب خیلی خصوصی. خانه‌ای که خانم صفارزاده در شیراز اون آقای نورانی وصال بهش داده بود، اون خانه با خانه شاهزاده‌های قجر و شاهان قجر برابری میکرد. من تو اون خونه رفته بودم، تمام وسایل اون خونه تمام از فرانسه و نمیدونم انگلستان آمده بود، مبلهاش، ظروفش، باغ بزرگ تو معالی آباد شیراز. برید ببینید کجاست. این خانم هاشو اونجا نذاشته بود. تا میگفت من میخوام وابسته به دنیا کنن. شوهرش پشت قبالش انداخته بود، توی خونه 5 متری زندگی میکرد. این آدم بعد میاد تفسیر قرآن میکنه، به هر حال بهش میگم بیا برو جایزه چهره‌های ماندگار رو بگیر، منو واسطی کرده بودن به من توپی. گفت من برم جایزه بگیرم، مردم تو فقرم، من برم جایزه بگیرم. تو خجالت نمیکشی من میگی تو شاگرد خوبی برای من نیستی. خیلی به هر حال این آدم‌های بزرگ نقش معلمی برای ما داشتن. خانم حسینی یکی از اونهاست. اینجا بچه‌های جوانی که دارن شعر میگن، شعر فارسی رو در اینجا متحول کردن، خیلی خوبه، یه حرکت خوبی ایجاد شده. حالا امروز توی این مجموعه این خانم سید فاطمه صغرا زیدی، ایشون هم خیلی صاحب استعداد، البته هم ایشون هم همسرشون
آقای عسکری الان رفتن سفر ایران. نمیدونم از خانوادهشون کسی هست اینجا این کتاب رو ما تقدیم کنیم؟ آره. عرضم به حضورتون و بقیه هم که 3 تا از شاعران افغانستان هستند، آقای سید نور طهماسبی خراسانی، آقای عرضم به حضورتون خانم بلخی، باز اونجا آقای سیدزیا قاسمی، شاعران ایران هستند، شاعر تاجیکی و نغمه‌های تاجیکی شاه منصور. این به هر حال یه مجموعه است که شعر فارسی رو توی این کشورها داره پیگیری میکنه، ارتباط ایجاد میکنه و انشالله این ادامه پیدا کنه. برنامه‌های هر هفته ما 100 تا برنامه تا حالا برای بزرگداشت شاعران و بزرگان ایران و هند و افغانستان و تاجیکستان در فضای مجازی داشتیم، بیش از 100 برنامه هر هفته و گاهی وقتا اینقدر ظرفیتش زیاد بوده که هر شماره یک کتاب مطلب داشته. اینها به هر حال ادامه انشالله پیدا کنه و دیگه به هر حال این وظیفه بزرگواران آقای سفیر محترم ما، جناب آقای دکتر چگینی، جناب آقای دکتر ربانی، جناب آقای دکتر شکراللهی، جناب آقای دکتر خواجه پیری، اینها کمک کنن و این حرکت انشالله ادامه پیدا کنه. ما خیلی خوشحال میشیم. امروز من باز حیفم میام آقای نقی، شما دیر آمدی دیگه، یه مقدار دیر آمدی. کتاب هایی برای 4 تا دانشگاه کنار گذاشته شده از کارهای تازه‌ای که شده. اینها رو میخوام اگر قبل از رونمایی از این 4 تا دانشگاه نماینده هایی باشن این کتاب ها رو اهدا کنیم بهشون برای کتابخانه‌شون، بعد هم کتاب ها رو رونمایی کنیم. دیگه خودتون بفرمایید. خب من اجازه میخوام پیش از اینکه بریم سراغ رونمایی یک نکته راجع به این دیوان رو عرض بکنم. این که استاد قاسمی فرمودن بیدلشناسی معاصر رو متحول میکنه، این تصحیح حقیقتا اینطور است. کسانی که اهل تصحیح متون هستن میدونن پیدا شدن یک نسخه جدید چقدر میتونه در شکلگیری اون چه که شاعر مد نظر داشته مؤثر واقع بشه. یعنی اون چه که شاعر سروده همون رو ما به مخاطب عرضه بکنیم. به دلیل خطای کاتبان، سلیقه کاتبان، بدخوانی کاتبان و کج‌سلیقگی بعضی از مستنسخان و آسیب‌هایی که متوجه نسخه میشه، کرم‌خوردگی، رطوبت، کپک زدگی، آسیب‌های فیزیکی، آتش سوزی، باران، همه اینها نسخه ها آسیب می‌بینه و سخت‌خوان میشه و این تلاش مصححان هست که متن رو به اون چه که شاعر روز نخستین مد نظر داشته نزدیک میکنه. اما این همه کاری نیست که در این چاپ انجام شد. جناب سفیر، بیدل از جمله شعرایی هستش که ترکیب سازه. ترکیباتی که بیدل ساخته در ادبیات فارسی بی‌نظیره. اصولا ترکیبات سبک هندی بی‌نظیره، اما ترکیبات بیدل مستثنا از همه شعرهای سبک هندی و همه شعرهای فارسی خاص خودشه. اتفاقی که در این تصحیح افتاده اینه با رعایت فصل و وصل درست، یعنی رعایت فاصله و نیم فاصله، این ترکیبات رو معرفی کردن. به علاوه اینکه حروف و کلمات مشکول شدن، یعنی شکل حرکت حروف رو اعراب فقط حرکت آخر کلمه است، اما حرکت بسیاری از حروف که باعث سهلخوانی و سهل فهمی میشد رو انجام دادن. بسیار در واقع شکیل با کیفیت فوق‌العاده چاپ شد و امیدواریم که انشالله همت عالی پیدا بشه و ما یک بار هم این رو در هند چاپ بکنیم تا به دست اهل پژوهش برسیم. خب جناب سفیر، همینطور که آقای دکتر قاسمی فرمودن اگه سلام میدونید، ابتدا حصه‌ای که در نظر گرفته شده برای 4 دانشگاه دارای کرسی زبان فارسی. بله خیلی خوب، پس رونمایی اینها انجام بشه بعد اون انجام. خب بله ابتدا استفاده میکنن جناب عالی و جناب آقای دکتر ربانی یک نسخه از هر کدوم از این مجلدات اول و دوم رو دست بگیرید و دیوان بیدل رو نمایی بشه.
آقای رضا شما توضیح بدید دوستان که نسخه بیدر دارید. کسی هست که فارسی بله متوجه میشن. نه روزنامه باش چشم ये जो किताब आपके सामने रस्म इजरा हो रहा है ये जनाब बेदिल जो दिल्ली के मारूफ शायर थे इनकी किताब को नए तरीके से कुछ नए नुस्खे जो मुख्तलिफ लाइब्रेरियों से हासिल किए गए हैं उसे जमा किया गया है और इसे मरतब किया है तो हजरत से मोहम्मद मेहदी तबातबाई और डॉक्टर अली रज़ा क़ज़वी दोनों हजरात ने और ये नए तरीके से जो फारसी में अदबी जो सलीक़ा है इसे मरतब किया गया है जिसकी अभी रस्म इजरा हुई है। همون درجه همون یکی اصلا میکنم هر کدوم یکی از این جلدها رو دست بگیرید. ये जो छोटी छोटी किताबें जो हैं फारसी में जो शायर हजरात ने अशार कहे हैं ये तकरीबन 32 जो है शायरों की अलग अलग किताबें जो जिसमें 4 मुल्क शामिल हैं हिंदुस्तान के हैं ईरान के हैं ताजिकिस्तान के अफगानिस्तान के हैं। इससे पहले जो है वो 22 जो है वो शुरा की किताब जो है रस्म इजरा हो चुकी थी। आज 10 की जो है मज़ीद आपके सामने रस्म इजरा हो रही है। 10 शायर हैं जिनकी किताबें जो है بله خب 4 تا از دانشگاه‌هایی که به نمایندگی از دانشگاه جامعه ملیه جامعه دکتر سید کلیم اصغر और ये किताबें जो है जो शाये हुई हैं ये 4 यूनिवर्सिटियों को जो है ये हदिया करना चाहते हैं। अब अलग अलग यूनिवर्सिटी के जो नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं उनको दे रहे हैं वहाँ की लाइब्रेरी के लिए। به نمایندگی از دانشگاه ذاکر حسین سرکار خانم شهناز قوی تشریف بیارن یا بله این مجموعه منشورات رونمایی شده است که یک دوره از هر کدوم از اینها به 4 دانشگاه دارای کرسی زبان فارسی هند اعدام میشه. کالج ذاکر حسین که توسط سرکار خانم دکتر شهناز قوی و شهناز آرا بیگم به کتابخانه اونجا هدیه میکنن. بله جناب آقای ضیاءالرحمن به نمایندگی از دانشگاه دهلی اینجا تشریف دارن. بله جناب آقای پروفسور اخلاق آهن به نمایندگی از دانشگاه جواهر لعل نهرو این مجموعه رو به کتابخانه هدیه میکنن. سرکار خانم دکتر سید بلقیس فاطمه حسینی به نمایندگی از استادان بازنشسته دانشگاه دهلی و سرکار خانم قلم‌افغان هم به نمایندگی از استادان بازنشسته دانشگاه جامعه. خب بله حالا میرسیم به هدایایی که به استاد قزوه قرار هدیه بشه. جناب آقای سفیر لطف کردن هدیه‌ای رو آماده کردن. بله سرکار خانم قمرغفار هدیه‌شون تقدیم میکنن. گفته میشود برگ سبدت این یادگاری از هندوستان است. البته که از این استفاده میکنید حتما به یاد هندوستان میاد. گفته میشود درست است که جناب علی تشریف میبرید از هندوستان ولی از دل ما نه. از همیشه بودید و همیشه انشاءالله میمونید. خیلی لطف کردید. تشکر. خیلی ممنون. ما هم خیلی ممنون. خانم حسینی هم مطلب هدیه آوردن. تشکر میکنیم از شما. تشکر خانم حسینی. خیلی ممنون.
القلم ما يسطرون. قلم بهترین هدیه قلم. میخوام که از طرف مدینه العلم و باب العلم جناب قصوی خودشون هم هرچه بنویسن اون قبولیت داشته باشه در بارگاه الهی و در بارگاه امام و شاگردان ایشان هم از این استفاده بگیرن و سلام من به خدمت امام هشتم امام علی رضا علیه السلام برسم. تشکر. خیلی خب خیلی یک لوح حالا خیلی از دل نوشتم من اینو برای جناب عالی. دوست دارم که آقای شکرالله جناب عالی بخونید بعد اون تقدیم کنید خدمتشون. همکار محترم جناب آقای دکتر علیرضا غزه، سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اینک که در پایان مأموریت موفق و خدمت صادقانه خود در کشور هندوستان به عنوان وابسته فرهنگی این سفارت عازم میهن اسلامی هستید، مایلم مراتب قدردانی خود و همکاران را از زحمات شبانه روزی و متعهدانه جناب عالی اعلام نمایم. جناب عالی از صفات ممتازی برخوردارید که از جمله آنها تعهد انقلابی و تقید بر ارزش‌های اسلامی و ایرانی و سربازی برای فرهنگ و تمدن اسلامی است. روحیه شاداب، حسن معاشرت و گرمی اخلاق توأم با تواضع جناب عالی در عین آراسته بودن به اوصاف هنرمندی و ذوق لطیف که در خدمت ادبیات مقاومت و انقلابی نثار کرده اید، از شما خاطرات بسیار گرانسنگی در میان همکاران این جمع بر جای گذاشته است. از خداوند متعال توفیق روزافزون توأم با سلامتی برای آن عزیز خواستار است. علی چگینی، سفیر جمهوری اسلامی ایران، دهلی 9. تشکر. خیلی ممنون. یک برگ سبزی نیست، البته رنگش اشتباها قرمز شده. خیلی مبارک شما باشه انشالله. خدا شما رو حفظ کنه انشالله. آرزوی توفیقات در شما. سلام خدمت. عکس هم بگیرن. خیلی خیلی خودتو بشناس خودت هست. این هم همکاران شما خیلی ممنون. سلام مبارک. خب این رو هم من خالی کردم که از این کتاب انشاءالله بعد از سلام خب پیوستن دوستان به هم آسان است، دشوار مسستن است و آخر آن است. شیرینی وصل را نمی‌دارم دوست از غایت تلخی که در هجران است. به رسم نشست‌های انجمن ادبی بیدل پیش از پذیرایی معمولا جناب آقای دکتر شمیم الحق صدیقی برای ما یه دهن به شیوه هندی میخونن. حالا میخوان از امیر خسرو برای ما بخونن تا ما اونگونه که شرطی شدیم اشتهامو گل بکنه برای غذا خوردن. بفرمایید. آقایان، سرها پیش امیر خسرو دیلمی دانسته بود که شاعری بزرگ مثل آقای قزوه به دلی تشریف میارند و برای روزی توضیحشان میشه و شعری گفتنشون که من میخونم. اجازه هست؟ ابر میبارد و من میشوم از یار جدا. ابر میبارد و من میشوم از یار جدا. چون کنم دل به چنین روز ز دلدار جدا. ابر میبارد و من میشوم از یار جدا. ابر باران و منو
सितारे बेविदा और बारानो मनो यार सितारे बेविदा और जुदा दिल कुनम मन जुदा यार जुदा और मी बारदो मन्नी शवम अलिया जुदा नेमते दीदे नहाम के बेमानद पसदीन नेमते दीदे नहाम के बेमान पसदीन मांदे चुंदी दे अजुन नेमते दीदार जुदा मांदे चुंदी दे अजुन नेमते दीदार जुदा अब्र मी बार दो मन मी शवम अज़ियार जुदा हुस्न तो दीर नमानत जुज़ खुसरो रफ़ती हुस्न तो दीर नमानत जुज़ खुसरो रफ़ती गुल बसी दीर नमानत गुल बसी दीर नमानत चुशद खार जुदा अब्र मी बार दो मन्नी शवम अज़ियार जुदा चुनकुनम दिल बेचुनिन रोज दिलदार जुदा अब्र मी बार दो